أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین پس از تلاوت تعوذ تشهد و سوره فاتحه فرمودند: روایات درباره زخم‌های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ به شرح زیر است. بنابر روایتی از حضرت ابن عباس رضی الله عنه، در آن زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: غضب خدا بر کسی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم او را در راه خدا بکشد شدید است و غضب خداوند بر امتی شدید می شود که چهره رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را جریحه دار کند. در روایت طبرانی آمده است که هنگام مجروح شدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: غضب خداوند بر امت بسیار شدید است که چهره مبارک رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را جریحه دار می کند. سپس پس از مدتی فرمودند: اللهم اغفر لقومی فانهم لا یعلمون. خدایا امت مرا ببخش که نمی‌دانند. این روایت در صحیحین نیز آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تکرار می‌کردند: خدایا امت مرا ببخش که نمی‌دانند. پس رحمت ایشان که کاملا به رنگ‌های الهی در آمده بود، حتی در چنین شرایطی که مجروح شده بودند و خون ریزی داشتند، این رحمت باز هم غالب بود. با این حال دعا کردند: غضب خدا زمانی می جوشد که مردم بر رسولش و حبیب صلی الله علیه و آله و سلم ظلم می کنند. ولی خدایا ظلمی که می کنند به دلیل بی‌معرفتی و حماقتشان است. آنها را ببخش. غضب خود را بر آنان به سبب خطایشان نازل مکن. اللهم صل علی محمد آل محمد. بر محمد صلی الله علیه و آله و سلم و آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم درود بفرست. چه نمونه شفقت و مهربانی را نشان دادند. صحیح بخاری این واقعه را چنین نقل می کند: قال عبدالله كأني انظر إلى النبي يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قوم فأدمعه وهو يسمع الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون. حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه میگویند: گویا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را هم اکنون میبینم که حال پیامبری را نقل میکنند که امتش وی را بسیار اذیت دادند و او خون آلود شد. خون را از روی صورتش پاک میکرد و مدام میگفت: خدایا امت مرا ببخش که نمیدانند. در این باره حضرت میرزا بشیر احمد در کتاب سیرت خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم به تفصیل می‌فرمایند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با رسیدن به گردنه به کمک حضرت علی جراحات خود را پاک کردند.
ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه به سختی دو حلقه را که در عمق گونه‌ای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرو رفته بودند بیرون آوردند. در این تلاش دو دندان خودش هم شکست. در آن هنگام از جراحات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خونریزی بسیار شدیدی داشتند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دیدن این خون با اندوهی شدید فرمودند: کیف یفلح قوم غضبوا وجه نبیهم بالدم و هو یدعوهم الی ربهم. چگونه رستگار می شود چون این قومی که چهره پیامبرشان را به خون آلود کرده اند، مگر در جنایتی که آنها را به سوی خدا می خواند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از آن مدتی سکوت کردند و سپس فرمودند: اللهم اغفر لقومی فانهم لا یعلمون. خدایا قوم مرا ببخش که از روی نادانی مرتکب این خطا شده اند و نمیدانند. روایت شده است که به همین مناسبت این آیه نازل شد: لیس لک من الامر شیء. امر عذاب و بخشش به دست خداست. شما هیچ نگرانی از این موضوع ندارید. خداوند هر کی را بخواهد میبخشد و هر کی را بخواهد عذاب میکند. و ای در ادامه می نویسد: فاطمه زهرا رضی الله عنها نیز با شنیدن اخبار وحشتناک از مدینه بیرون آمده بود. اندکی بعد به احد رسید. به محض ورود شروع به شستن جراحت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کرده، اما خونریزی متوقف نشد. سرانجام حضرت فاطمه رضی الله عنها حصیری را از کاه را سوزاند و خاکستر سوخته آن را بر زخم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گذاشت. تنها در آن زمان بود که خون ایشان متوقف شد. در این هنگام زنان دیگری نیز به اصحاب مجروح کمک می کردند و از این طریق ثواب می گرفتند. حضرت خلیفة المسیح دوم این واقعه را چنین نقل می کنند: در جنگ احد صخره‌ای به کلاه خود اصابت کرده و حلقه های آن در صورت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم گیر کرده. بیهوش شدند و بر اجساد اصحابی افتادند که در حین درگیری در اطرافشان شهید شده بودند. پس از این اجساد برخی دیگر از اصحاب بر بدن مبارکشان افتاد و مردم گمان کردند که ایشان کشته شده‌اند. اما وقتی ایشان را از خندق بیرون آوردند و به هوش آمدند، حتی به این فکر نکردند که دشمن ایشان را مجروح کرده است. دندانشان شکسته‌اند. خانواده و عزیزان و دوستانشان به شهادت رسیدند. بلکه وقتی به هوش آمدند دعا کردند: رب اغفر لی لقومی فانهم لا یعلمون. پروردگارا این مردم نتوانستند مقام من را بشناسند، پس بر آنان رحم کن و گناهانشان را ببخش. همچنین از ظهور و نبرد فرشتگان در جنگ احد یاد شده است. حضرت سعد بن وقاص رضی الله عنه می فرمایند: در روز احد دو مرد را در سمت راست و چپ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دیدم. لباس سفید پوشیده بودند و به شدت درگیر جنگ بودند. این دو را نه قبل از این و نه بعد از آن دیده بودم، یعنی جبرائیل و میکائیل، و بهقی این را گزارش می کند. سپس مجاهد نیز این را نقل می کند: فرشتگان فقط در جنگ بدر جنگیدند. بهقی یعنی زمانی که مسلمانان از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نافرمانی کردند و بر دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ثابت قدم نماندند، در آن زمان فرشتگان جنگ نکردند. منظور کسانی است که نگهبانی از دره کوه می کردند که وقتی طاعت را مثال می زدند و صبر می کردند. فرشتگان از آنها محافظت می کردند چون بی تابی کردند. فرشتگان حجاب خود را برافراشتند و خداوند داناتر است. در این باره محمد بن عمر از بزرگان خود در این مورد این سخنان خداوند متعال روایت کرده است: این تصبروا و تتقوا که صبر نکردند و رفتند، به همین دلیل کمکی به آنها نرسید. همچنین روایت کرده است که بزرگانش گفتند هنگامی که مصعب بن عمیر
به شهادت رسید، فرشته‌ای به شکل مصعب بن عمیر پرچم را در دست گرفت و فرشتگان در آن روز ظاهر شدند اما جنگ نکردند. حارث بن سما رضی الله عنه در شرح آن صحنه ها میگویند در روز جنگ احد پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در آن وادی بودند. ایشان از من درباره حضرت عبدالرحمن بن عوف پرسیدند. من پاسخ دادم او را در دامنه کوه دیدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند مسلماً ملائکه در کنار او می جنگند. حارث ادامه می دهد چون نزد عبدالرحمن برگشتم دیدم که 7 کافر در اطرافش افتاده بودند. گفتم دست راست تو رستگار شد. آیا خودت همه را کشتید؟ گفت اینها را من کشتم ولی آنها را مردمی کشتند که من حتی شاهد آنها نبودم. سپس گفتم چقدر حرف خدا و رسولش صحت داشت از این جهت که فرشتگان او را یاری می کردند. ابن سعد از عبدالله بن فضل بن عباس روایت کرده است که فرمود پس از آن که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچم را به مصعب بن عمیر دادند و او به شهادت رسید، فرشته شبیه به او از مصعب پرچم را گرفت و بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای مصعب برو بیرون. فرشته رو به او کرد و گفت من مصعب نیستم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم متوجه شدند که این فرشته است و فرشتگان او را یاری می‌کنند. محمد بن ثابت میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز جنگ احد فرمودند ای مصعب برو بیرون. عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه گفتند ای رسول خدا آیا مصعب شهید شده؟ اما فرشته‌ای به جای او گماشته شد و نام او بر او نهاده شده است. علامه بن عساکر از سعد بن ابی وقاص روایت می‌کنند که فرمودند در روز جنگ احد دیدم که چون تیری پرتاب می‌کردم مرد زیبایی که لباس سفید پوشیده بود برمیگشت. من او را نشناختم و در نهایت گمان کردم که او یک فرشته است. ابن اسحاق رضی الله عنه روایت می‌کنند که در روز جنگ احد مردم از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم متفرق شده بودند و چون سعد در کنارشان بود و تیر می‌زد جوانی تیرها را پس می‌گرفت آنها را می‌داد. هرگاه تیری پرتاب می‌کرد جوان آن را بر می‌داشت. می‌گفت ای ابو اسحاق بگذار تیرهایت پرواز کنند. وقتی جنگ تمام شد او نتوانست آن جوان را در جایی پیدا کند و نه کسی می‌دانست که او کیست. علامه بیهقی از عروه روایت کرده است که فرمود به وعده خداوند متعال ولقد صدقکم الله که در اثر صبر و پرهیزگاری آنها با 5000 فرشته یاریشان خواهد کرد. او به این وعده عمل کرد اما هنگامی که از دستورات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیروی نکردند و صفوف‌های خود را خالی کردند و تیر اندازان از روی میل به دنیا به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که از جای خود تکون نخورید اعتنایی نکردند مقام یاری از فرشتگان برداشته شد و خداوند متعال این آیه را نازل کرده ولقد صدقکم الله وعده اذ تحسونهم باذنه. در آن زمان بود که خداوند متعال به وعده خود عمل کرد و پیروزی را به آنان نشان داد. اما چون از دستورات پیروی نکردند آنها را به یک آزمایش قرار داد. حضرت خلیفة المسیح چهارم رحمه الله علیه در یکی از خطبه های خود این واقعه را نقل می کنند و می فرمایند در روز جنگ بدر فرشتگان را دیدند که عمامه سیاه پوشیده و لباس فرم داشتند. هنگامی که اصحاب در شرایط مختلف فرشتگان را مشاهده کردند عمامه سیاه پوشیده بودند. وقتی روایات جمع شدند در حیرت ماندند اما همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم توضیح دادن همانطور عملی شد و دقیقاً همان چیزی بود که اتفاق افتاد. به همین ترتیب فرشتگانی که در جنگ احد شاهد بودند عمامه های قرمز بر سر داشتند. رنگ قرمز پیام غم و اندوه را منتقل می کند. اما اصحاب در تمام عمر خود به اندازه جنگ احد در اثر جراحات وارد بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم غم و اندوهی را تجربه نکرده بودند.
اخبار غم و اندوه را یکی پس از دیگری دریافت کردند و در غم و اندوه فرو رفتند. از این رو برای علامت فرشتگان در این نبرد رنگ انتخاب شده یعنی قرمز جنبه ای از اندوه، خون و غصه را به تصویر می کشد. حوادث فرمانی وجود دارند که اسم و از خودگذشتگی اصحاب را در این نبرد و چگونگی فداکاری آنها در راه حفظ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نمایان می کند. در مورد حضرت انس بن نضر انصاری روایتی است که حضرت انس رضی الله عنه فرمودند عمویم حضرت انس بن نضر انصاری نتوانست در جنگ بدر شرکت کند، لذا گفت رسول خدا، من در اولین جنگی که شما با مشرکان جنگیدین غایب بودم. اگر خداوند به من اجازه دهد که در جنگ با مشرکان بجنگم قطعا خواهد دید که چه خواهم کرده. پس در روز جنگ احد که مسلمانان از میدان جنگ پراکنده شده بودند گفت خدایا عذر خواهی می کنم به خاطر آنچه انجام دادهاند. منظور او از اصحابش یعنی مسلمانانی بود که پراکنده شده بودند. سپس گفت من خود را در پیشگاه تو از آنچه انجام دادهاند بیزارم، یعنی به مشرکان اشاره می کند. سپس بیرون رفت و با حضرت سعد بن معاذ رضی الله عنه ملاقات کرد. به او گفت ای سعد بن معاذ، بهشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند سوگند به پروردگار نظر، بوی خوش او را از احد استشمام می کنم. فرمودند ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، پس من از هر کاری که او کرد کوتاهی کردم. هنگامی که این واقعه را برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ذکر می کرد گفت او قهرمانانه و بی باکانه جنگید، من نتوانستم این کار را بکنم. حضرت انس می فرمایند از ضربات شمشیر و نیزه و تیر بر او بیش از 80 زخم یافتیم. وقتی او را پیدا کردیم قبلا شهید شده بود و بت پرستان بدنش را مسته کرده بودند. هیچ کس نتوانست او را به جز خواهرش بشناسد. حضرت انس او را از روی اثر انگشتش شناخت. حضرت انس رضی الله عنه می فرمایند احساس کردیم این آیه در مورد او و امثال او نازل شده است. من المؤمنین رجال صدقوا و ما عاهدوا الله علیه. از مؤمنان مردانی هستند که به عهدی که به خود با خدا بسته وفا کردند. ابن اسحاق میگوید انس بن نضر عموی انس بن مالک از کنار گروهی از مهاجران از جمله طلحه بن عبیدالله و عمر بن خطاب و غیره و عده‌ای از انصار که نشسته بودند عبور کرد. انس بن نضر از آنها پرسید که چرا نشسته اید؟ پاسخ دادند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کشته شده اند. انس پاسخ داد پس زندگی چه فایده ای دارد؟ تو باید از این دنیا بروی همانطور که ایشان رفتند. سپس انس به سوی کافران رفت و شجاعانه جنگید و به شهادت رسید. انس بن مالک به نام او نامگذاری شد. انس بن مالک میگوید در آن روز انس بن نضر را دیدم که 70 زخم بر بدنش وارد شده بودند. هیچ کس جسد او را تشخیص نداد جز خواهرش. او را از طریق نوک انگشتانش شناخت. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسند در زمان جنگ بسیار خطرناکی در گرفت و این زمان برای مسلمانان زمان آزمایش و مصیبت بزرگ بود. چنان که گفته شد با شنیدن خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسیاری از صحابه روحیه خود را از دست دادند و در آغوش خود انداختند و به یک طرف میدان جنگ حرکت کردند. حضرت عمر رضی الله عنه نیز از جمله این افرادی بودند. این افراد در یک سوی میدان جنگ نشسته بودند که اتفاقا صحابی به نام انس بن نضر چی میکنید؟ گفتند پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شهادت رسیدند. حالا چه چیزی از نبرد به دست می آید؟ انس گفت این وقت جنگ است. ما نیز به مرگی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدند برسیم. پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چه لذتی در زندگی وجود دارد. سپس سعد بن معاذ رضی الله عنه پیش او آمدند و انس رضی الله عنه گفت سعد بوی بهشت را از این کوه استشمام می کنم. پس از آن انس در صفوف دشمن نفوذ کرد.
و در جنگ به شهادت رسید. پس از جنگ جسد او بیش از 80 زخم داشته بود و هیچ کس نتوانست جسد او را تشخیص دهد. سرانجام خواهرش او را با علامتی روی انگشتش شناسایی کرد. حضرت خلیفة المسیح دوم رضی الله عنه نیز به این واقعه چنین اشاره کرده‌اند. عموی حضرت انس بن مالک نیز در جنگ احد حضور داشت و شجاعت زیادی از خود نشان داد. او شجاعانه جنگید و حملات بیشماری از سوی کافران به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دفاع کرد. سرانجام آنها برتری یافتند و مسلمانان پس از پیروزی اسیران جنگی را جمع کردند. با به جمع‌آوری غنایم و آذوقه مشغول شدند. دشمن جاهل این را غارت می‌داند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند وقتی جنگ تمام شد غنایم را جمع می‌کردند. دشمنان اسلام این کار را غارت و چپاول می‌نامند، در حالی که این غارت نیست، بلکه این یکی از راه‌هایی است که دشمن از این کار ضعیف‌تر می‌شود. او فکر می‌کرد که کارش تمام شده است. او در آن زمان گرسنه بود و با او قرار ملاقات داشت. از میدان نبرد فاصله گرفت و از شادی پیروزی به این سو و آن سو می‌رفت و شروع به خوردن خرما کرد. در حین خوردن خرما و قدم زدن به یک سو رفت. صخره‌ای را دید که حضرت عمر بر آن نشسته بودند و گریه می‌کردند. انس حضرت عمر را دید و تعجب کرد که امروز روز شادی و خوشی است، چرا در چنین موقعیتی گریه می‌کنند؟ پس خطاب به حضرت عمر رضی الله عنه گفت این همه برای چیست؟ امروز روز شادی است که خداوند متعال مسلمانان را نصرت داده است و شما در اینجا می نشینید و گریه می کنید. حضرت عمر رضی الله عنه در پاسخ گفتند شاید بعد از پیروزی به شما خبر نرسیده است. پرسید چه شد؟ حضرت عمر رضی الله عنه گفتند لشکر دشمن از پشت سر به سوی ما آمدند و دوباره به ما حمله کردند. این امر موجب پراکنده شدن لشکر مسلمانان شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شهادت رسیدند. صحابی انصاری گفت عمر دیگر دلیلی برای گریه نیست. یک خرما در دستش مانده بود، فوراً آن را دور انداخت و خطاب به خرما گفت بین تو و خدای من. اما حضرت عمر یا خرما را خطاب کرد بین تو و خدای من این خرما بیش نیست. سپس رو به حضرت عمر رضی الله عنه کرد و گفت عمر اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شهادت رسیدند پس در این دنیا چه چیزی برای ما باقی میماند؟ ما هم باید برویم جایی که ایشان رفتند. پس از گفتن این سخن شمشیر خود را برداشت و به تنهایی به لشکر دشمن که تعدادشان به هزاران نفر می رسید حمله کرده. اما یک مرد در برابر هزاران نفر چه می تواند بکند؟ از هر سو مورد حمله قرار گرفت و به شهادت رسید. پس از جنگ هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گروهی را برای جستجویش فرستادند، 70 تکه از بدن او را کشف کردند. بر اساس برخی از روایات جسد او قابل شناسایی نبود. سرانجام خواهرش یا یکی دیگر از بستگان او را از روی رد انگشتش شناخت. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه همین واقعه را در مناسبت دیگری ذکر می‌کنند. در جنگ احد که شایعه شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پراکنده شد، حضرت عمر را دید روی تپه کوچک نشسته و گریه می‌کنند. ازش پرسیدند عمر چیست؟ چرا گریه می‌کنید؟ در حالی که مسلمانان پیروز شده‌اند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شهادت رسیدند. عموی حضرت انس که این را شنید در آن هنگام مشغول خوردن خرما بود. فقط یک خرما در دست داشت که آن را دور انداخت و گفت آیا بین من و پروردگارم حائل دیگری هست؟ سپس به خاطر محبتی که به او داشت با تحقیر به حضرت عمر گفت عمر اگر پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم از دنیا رفتند پس چرا اینجا نشستید گریه میکنید؟ ما به دنبال ایشان خواهیم رفت تا هر کجا که باشند. او به تنهایی رفت به لشکری 3000 نفری حمله کرده. شاید کافران او را دیوانه پنداشتند. او دلاورانه جنگید و به شهادت رسید. پس از پایان جنگ هنگامی که به جستجویش رفتند
او را 70 قطعه یافتند، هر عضوی بریده شده بود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در چند جا جزئیات شهادت ایشان را ذکر کرده‌اند، گاه به تفصیل و گاه به اختصار ذکر شده است. در یک مورد حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند در حدیثی آمده است که حضرت مالک بن انس از صحابی انصاری بودند که به اشتباه در جنگ بدر جا مانده و نتوانستند شرکت کنند. هنگامی که از افراد شرکت کننده در جنگ بدر شنیدند، شور و اشتیاق برش چیره شد. او بلند شد و شروع کرد به بالا و پایین رفتن. گفت افسوس وقتی فرصتی پیدا کنم و همه نشان خواهم داد که مؤمن چگونه باید فداکاری کند. از این رو در جنگ او شرکت کرد. هنگامی که ناگهان دشمن از پشت حمله کرد، مسلمانان پای خود را از دست دادند. او به عقب رانده شد و به فاصله بسیار زیادی از میدان جنگ رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تنها ماندند و بر اثر پرتاب سنگ کافران مجروح شدند. این جراحت باعث شد که ایشان بر روی دیگرانی که کشته شده بودند بیفتند. وقتی مردم دیدند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای مدت کوتاهی غایب شده اند، گمان کردند که ایشان شهید شده اند. از این رو عده‌ای بلا فاصله به مدینه دویدند که فاصله کمی داشت و خبر شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را دادند. برای افرادی که در میدان جنگ با فاصله کمی پشت سر گذاشتند، این خبر مانند برق بر آنها برخورد کرد. از جمله این افراد حضرت عمر رضی الله عنه بودند. روی سنگی نشسته بودند و گریه می‌کردند. در این حال مالک بن انس رضی الله عنه از کنارش گذشتند و چون قبل از جنگ چیزی نخورده بودند، چون چند خرما می‌خوردند. مالک بن انس در زمانی میدان جنگ را ترک کرده بود که مسلمانان پیروز شده بودند و کافران را شکست داده بودند. حضرت عمر رضی الله عنه پس از آن که دشمن از پشت حمله دیگری کرد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در اثر آن حمله مجروح شدند و بر زمین افتادند، عمر میدان نبرد را ترک کرد و برخی از اصحاب گمان کردند که ایشان به شهادت رسیدند. از این رو حضرت عمر رضی الله عنه گریه می کردند، در حالی که مالک رضی الله عنه از پیروزی آنها خوشحال بود. از این رو مالک رضی الله عنه گریه کردن حضرت عمر را تعجب کرد و با تعجب به او نگریست و گفت عمر وقت شادی است یا گریه؟ خداوند متعال مسلمانان را پیروزی داده است و ما باید از این بابت خوشحال باشیم. حضرت عمر سرش را بلند کرد در حالی که به او نگاه کرد و گفت مالک، شاید تو خبر نداشتی، اما شتاب جنگ به کلی تغییر کرده. دشمن از پشت کوه آمده بود و یک بار دیگر حمله کرده. لشکر مسلمانان که نتوانستند این حمله را تحمل کنند متفرق شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شهادت رسیدند. در آن هنگام مالک آخرین خرمای خود را که در دست داشت در زمین انداخت و گفت غیر از این خرما بین من و محبوبم چیزی نیست. سپس به حضرت عمر رضی الله عنه نگاه کرده و گفت آخر هر چی میگویید راست باشد. آن وقت هم وقت گریه نیست. ما همچنین باید برای رفتن به جایی که محبوبمان به آنجا رفته است آماده شویم. پس از گفتن این سخن شمشیر خود را از غلاف بیرون آورد و به خطوط دشمن رفت. به هر حال یک مرد چگونه میتواند در برابر ارتش 100 نفر از پسش برآید؟ تنها در مدت کوتاهی جسد او تکه تکه شد و روی زمین افتاد. هنگامی که خداوند متعال مسلمانان را پیروز کرد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور دادند مالک بن انس را بیابند و مردم به ایشان اطلاع دادند که نمیتوانند او را در جایی بیابند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بار دیگر دستور یافتن او را صادر کردند. در این هنگام خواهرش با شنیدن خبر تکان دهنده‌ای شهادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به میدان جنگ آمد. اعضای بریده جسدی را دیدند و متوجه شدند که برادرش مالک است و یکی از انگشتان او را شناخت و سپس به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر داد. این همان محبتی بود که اصحاب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتند. انشاءالله در آینده به این موضوع ادامه خواهم داد.
به ویژه این روزها برای احمدی‌های یمن دعا کنید. آنها روزهای بسیار سختی را پشت سر می‌گذارند. همینطور برای امت اسلامی دعا کنید. خداوند متعال آنها را یک پارچه گرداند و عقل و فهم را در درونشان القا کند. برای وضعیت عمومی جهان دعا کنید، زیرا به سرعت به سمت جنگ پیش می رود. خداوند متعال رحمت کند. بعد از نماز نماز جنازه غیابی می خوانم. اولین ذکر دکتر حافظ عبدالحمید گمانگاست که به عنوان نایب امیر سیرالیون خدمت می کرده. وی در پی یک بیماری کوسا در تاریخ 13 ژانویه در سن 45 سالگی به فرمان خداوند درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از خداییم و به سوی او باز می کردیم. به فصل خدا موسی بود. آقای موسا میوه امیر سیرالیون می نویسند دکتر گمانگا بالاترین مشارکت کننده در اعانه صندوق وسیع در کل سیرالیون بود. زمانی که من از اعضا درخواست کردم که زمین سایت جدیدی را برای جلسه گاه خریداری کنند، آقای دکتر بیشترین سهم را برای این کار تقدیم کرده و قبل از وفاتش $10,000 امریکایی کمک مالی کرده. آقای دکتر 5 سال از عمر خود را وقف خدمت در فراخوان نصرت جهان کرده. او ابتدا به نیجریه اعزام شد، اما در حالی که مدارک در حال جمع آوری بودند، یک زیشک از پاکستان در آنجا اعزام شد و بنابراین او این فرصت را داشت که در بیمارستانی در فریتاون خدمت کند. او بسیار فعالانه خدمت کرده و هر کمکی که در این مدت از بیمارستان دریافت کرده آن را به بیمارستان پس داد که تعمیر و نوسازی بیمارستان کمک کرد. کل مبلغ 200,000 دلار 200,000 لیون بود، اما عشق زیادی به خلافت داشت. بزرگترین حسرت او در زندگی این بود که نتوانست خلیفه وقت را ملاقات کند. او تلاش زیادی کرد تا با من ملاقات کند، اما نتوانست ویزه بگیرد. برای این کار 2 بار تلاش کرد. او در طول خدمت پزشکی خود به بیمارانی که در مضایقه مالی بودند خدمات درمانی رایگان ارائه می‌کرد. او به بسیاری از دانشجویان احمدی که والدینشان قادر به پرداخت شهریه دانشگاه نبودند کمک کرده. او بسیار قابل اعتماد، سخت‌کوش بود و همیشه به دیگران کمک می‌کرد. او با خواهر کوچکتر آقای جواد حامی کالون که در اینجا در بریتانیا زندگی می‌کند ازدواج کرد. 2 فرزند، پسر و یک دختر داشت که یکی از آنها تقریباً 3 یا 4 ساله و دیگری 2 ساله است. سعید الحسن شاه یکی از مبلغان آنجا میگوید او دارای ویژگی‌های بسیار داشت که من شخصاً شاهد آن بودم. زمانی که موسی میوه به عنوان امیر جدید منصوب شد، دکتر گمانگا یکی از اعضای کلیدی تیمش بودند. او مدرک متخصص زنان را از کینیا گرفت و سپس به سیرالیون آمد. یکی از ویژگی‌های او این بود که بی‌وقفه کار می‌کرد و شب و روز کار می‌کرد و کاملاً فراموش می‌کرد که همسر و فرزندانش منتظرش هستند. او حافظ قرآن بود و قرآن را با صدای بسیار زیبا تلاوت می‌کرد. رمضان گذشته ایشان نماز تراویح را در خانه مرکزی اقامه کرد و اعضا از آن بسیار لذت بردند. تواضع یکی دیگر از ویژگی‌های عالی آقای دکتر بود. او همیشه همه را با لبخند ملاقات می‌کرد و بیماری و درد خود را همیشه از دیگران پنهان نگاه می‌داشت. آقای سفیر احمد که به عنوان مبلغ خدمت می‌کند می‌گوید آقای دکتر ویژگی‌های زیادی داشت و در منطقه بسیار شناخته شده بود. خداوند متعال شفا در کارش نهاده بود. مردم برای معالجه پیشش می‌رفتند و علاوه بر معالجه جسمانی با اطلاع رسانی از معارف جماعت احمدیه شفای روحی نیز برای آنان فراهم می‌کرد. آن مرحوم در نمازهای روزانه و روزه و همچنین نماز تهجدش منظم بود. او همیشه کمک‌های مالی خود را به موقع پرداخت می‌کرد. او همیشه در کار دنیوی خود را کنار می‌گذاشت و همیشه به هر کاری از جماعت که از او دعوت می‌شد پاسخ می‌داد. او به مسئولین جماعت و مبلغان احترام زیادی قائل بود.
به نماز جمعه توجه خاصی می کرد و نماز جمعه را در مسجد پورت لوکو می خواند. آقای عبدالحی کروما که به عنوان دومین نایب امیر خدمت می کند می گوید دکتر گمانگا همچنین یکی از اعضای کمیته ترجمه قرآن کریم به زبان مندی بود که زبان محلی سیرالیون است. در نمازهای پنجگانه و اقامه نماز تهجد منظم بود. او در ذات واقعی خودی فداکار زندگی بود. پس از پایان خدمت در بیمارستان محل کارش به بیمارستان احمدیه می رفت و تا مغرب در آنجا مشغول به کار بود و سپس به خانه مرکزی می رفت. تا پاسی از شب آنجا کار می کرد و بعد به خانه می رفت. او اغلب رویاهای واقعی را می دید و آنها برآورده می شدند. بر اساس دستورات خلیفه و برنامه آموزشی 10 ساله‌ای در نظر گرفته بود تا در آینده نماز جماعت اعضای ماهر زیادی داشته باشد. من به عنوان یک نایب امیر با او پیوند بسیار نزدیک داشتم. او دارای صفات نیک بسیار بود. او از جمله محبت به جماعت، ادای حقوق خدا و حقوق خلقت او، سخاوت، فروتنی و ایثار مالی. آقای الوامی 33 میگوید او در سال 1989 در جامعه المبشرین سیرالیون پذیرفته شد و تحصیلات خود را در سال 1991 به پایان رساند. او نمرات عالی کسب کرد و همیشه با نمرات بسیار بالا گذراند. او شروع به حفظ قرآن کریم در همان جایی کرد که برای اولین بار اعزام شد. او به طور کامل تمام قرآن کریم را حفظ کرد. پس از آن جنگ داخلی آغاز شد و همه مبلغان پاکستانی که در آنجا مستقر بودند مجبور به ترک آنجا شدند. آقای دکتر سپس به فریتاون آمد و به عنوان مبلغ به کار خود ادامه داد. در این مدت او همچنین به عنوان سرپرست بخش محلی آنجا خدمت کرد. برخی از اقلام از دفتر مرکزی از اینجا به سیرالیون ارسال شدند. شورشیان متوجه این موضوع شدند و به خانه مرکزی حمله کردند. آنها در سقف پنهان شدند و نتوانستند مرا کسی که این حادثه را بازگو می کند بگیرند. اسلحه را به سمت سرم گرفتند و گفتند کلید انبار را به آنها بدهم. وقتی متوجه شدیم شرایط بسیار وخیم است، آقای دکتر گمانگا که کلیدها را در اختیار داشت بلافاصله پایین آمد و آنها را تحویل داد. شورشیان چند چیز برداشتند و رفتند. آقای خالد محمود می نویسد آقای دکتر به خلافت عشق و اخلاص زیادی داشت. او واقعا فردی مخلص بود. خیلی برای همه احترام قائل بود. او نسبت به جماعت همدل بود. نسبت به همه احترام میگذاشت. به کسانی که از او بزرگتر یا کوچکتر بودند او فوراً هر پیشنهادی را برای پیشرفت جماعت میپذیرفت. می گفت همیشه باید چنین انسان‌های مخلصی در جماعت وجود داشته باشند که تمام لحظات خود را صرف پیشرفت جماعت کنند. افراد بسیار کمی هستند که می توانند صادقانه درست را از نادرست تشخیص دهند. آقای دکتر فردی ناترس و شجاع بود. او روش زیبایی با کلمات داشت و لحن ملایمی با همه صحبت می کرده. برای اقامه نماز همه چیز را رها می کرده. حتی اگر کسی با او سختی صحبت می کرده با ملایمت به آنها پاسخ می داده و همچنین توصیه می کرد که احمدی اینقدر تند صحبت نکنند. نهاد لجنه امایلا انگلستان که در حال ساخت یک بیمارستان زایمان در سیرالیون است. این یک پروژه بسیار بزرگ است. به لطف خدا رئیس سابق لجنه دکتر فریحه برای دیدن پیشرفت رفت. او میگوید من مشاهده کردم که برای بشریت بسیار مفید است. زمانی که برای دیدن زایشگاه رفت با آقای دکتر ملاقات کرد وی در مورد بیمارستان لجنه پیشنهادات بسیار ارزنده‌ای داد. سپس از بیمارستان دولتی بازدیدی به من داد. اشتیاق او برای خدمت به بشریت واقعا بر من تأثیر گذاشت. او با وجود شرایط نامساعد با لبخندی بر لب از بیماران بیشماری که به سراغش آمده بودند استقبال کرده و با آنها همدلی فراوان داشت. او دلبستگی فوق‌العاده‌ای به خدمت به ساکنان فقیر کشور داشت. او همچنین فکر می‌کرد که پس از اتمام آن بیمارستان زایمان در بیمارستان مستقر می شود، اما خداوند متعال نقشه خود را دارد. همسرش می نویسد شوهر من فردی با تقوا بود. او احمدی مخلص و مؤمن جماعت ما بود. او همیشه جماعت را بر مسائل شخصی خود ارجحیت می داد.
قبل از این که برای معالجه به سنگال برود به من گفت ما به خداوند متعال ایمان و اعتماد کامل داریم. این برای ما همه چیز است. بنابراین هر اتفاقی بیفتد نگران نباشید. او اغلب بیماران و احمدی ها را مجانی درمان می کرد و به آنها اهمیت زیادی می داد. او می گوید بسیاری از ویژگی های شوهرم را پس از مرگش از دیگران نموختم. شهادت می دهم که نمازهای پنجگانه و همچنین نمازهای تهجد را مرتب می خواند. بیشک مبلغ وصیت خود را محاسبه می کرده و کمک های خود را به موقع پرداخت می کرده. او پدر و شوهر بزرگی بود و ما را بسیار راضی نگه داشت. خداوند آن مرحوم را رحمت و مغفرت و مقامش را متعالی فرماید. یاور و حافظ همسر و فرزندانش باشد. نام بعدی طاهر نظیر بیگم است که به طاهر رشیدالدین نیز معروف بود. او همسر چودری رشیدالدین مبلغ جماعت بود و اخیرا درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. ما از خداییم و به سویش باز می کردیم. به فصل خداوند متعال موسیه بود. خانواده او از طریق جد پدریش حضرت چودری غلام حسین احمدیه را پذیرفت. همینطور جد مادریشان حضرت چودری غلام حیدر داریوال نیز از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بود. همانطور که اشاره کردم از همسر چودری رشیدالدین بود. در آذر ماه 1337 نکاح او مولانا جلال الدین شمس در حضور حضرت مسلم موعود رضی الله عنه اعلام کردند. او درباره رویه خود میگوید در سال 1359 این فرصت را داشتم که به عنوان نماینده در مجلس مشاورت شرکت کنم. حضرت خلیفة المسیح سوم رحمه الله علیه نیز در این اجتماع حضور داشتند. در این جمع بحث شد که چه کسانی از اصحاب مسیح موعود بودند و چه کسانی بر اساس سن و سالشان نبودند. میگوید من به خانه اومدم با تعصب گفتم خدایا اگر در آن مدت حضور داشتم من هم جزو اصحاب بودم. در این هنگام خوابی دیدم که حضرت مسیح موعود علیه السلام را ملاقات کردم. ایشان در خانه من به پهلوی راست دراز کشیده بودند. رفتم کنار بالش ایستادم. حضرت مسیح موعود علیه السلام با محبت فراوان به من نگاه کردند و گفتند چه چیزی تو را به اینجا رسانده؟ گفتم حضرت میخواهم شما را ماساژ دهم. حضرت مسیح موعود علیه السلام دست راست خود را به من دادند و من آن را برای مدتی طولانی ماساژ دادم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام برای اقامه نماز مغرب به صحن رفتند. من نیز به صحن رفتم و انبوهی از مردم را دیدم که حتی برخی بر پنجره ها و ایوان های برای دیدن حضرت مسیح موعود علیه السلام نشسته‌اند. از آنها پرسیدم از کجا می دانستید که حضرت مسیح موعود علیه السلام در خانه منند؟ گفتند حضرت مسیح موعود علیه السلام به خانه شما تشریف بیاورند و ما بی خبر بمانیم. این چطور ممکن است؟ پیرزنی از اهل خانه بود از منطقه 37. وی در حال درست کردن نان بود. بهش گفتم نانها را رها کن. حضرت مسیح موعود علیه السلام به خانه من آمدند. بیا ایشان را ببین. پس از آن گفت در شورا صحبت شد که دیدگان حضرت مسیح موعود علیه السلام از صحابه به حساب می آیند. حضرت مسیح موعود علیه السلام 2 روز و 1 شب در خانه من ماندند. منم به اصحاب حساب می آیم. لطف بیکران خداوند متعال است. چگونه می توانم ازش سپاسگزار باشم؟ پسرش دکتر علی الدین اینجا در بریتانیا زندگی می کند. او همچنین به عنوان رئیس ملی جماعت در ایرلند خدمت کرده است. در حال حاضر اینجا در بریتانیا زندگی می کند. می گوید خداوند متعال به مادر ما فضیلت‌های بیشماری عطا کرده. بارزترین آنها ارتباطش با خدا، محبت شخصیش با خدای متعال و قبول دعایش از سوی خداوند متعال بود. به عبارت دیگر رویه واقعی میدید. او عشق و علاقه شخصی به خلافت احمدی داشت که در تمام عمرش برجسته بود و در فرزندانش نیز تلاش کرد تا همین را ادامه دهد. میگوید در دوران کودکی ما هرگاه مادرمان از بزرگانی یاد میکردند از نظر دنیاوی برجسته نبودند بلکه آنها خلیفه بودند یا همیشه در مورد بانوان پاکی صحبت میکرد. مادر ما همیشه از این بزرگان درخواست میکرد این نیست که خودش دعا میکند الان نیازی به گفتن به دیگران ندارد، در واقع به دیگران درخواست دعا میکرد. او میگوید
به غیر از این برجسته ترین جنبه مادر ما افتخاری بود که برای جماعت داشت. زمانی که در خانه بودیم، یکی از اقوام دورمان از کلمات نامناسبی گفت در رابطه با جماعت. عموما مردم با شنیدن چنین حرفها ساکت می شوند، اما مادرم بلافاصله بهش پاسخ سختی دادند. اول او را متوقف کردند، سپس او را اصلاح کردند. در میان خانواده ما به خوبی مشهور بود که ایشان به خاطر افتخار و غیرت جماعت با خانواده های خود مخالفت می کنند. شوهرش چودری رشیدالدین یک وقت زندگی و مبلغ بود. دوبار برای تبلیغ به آفریقا رفت. او در پاکستان ماند و تمام تلاش خود را برای تربیت فرزندانش متمرکز کرد. او میگوید یادمان میآید که وقتی ما به ما برادران می رسید و همیشه دوستان شخصی ما را می شناخت. چه کسانی هستند؟ چه افرادی هستند؟ او همیشه به ما می گفت که به سادگی به کسی دوست نباشیم، بلکه با پسران منطقه ما که در درسایشان عالی و خوب بودند دوست شویم. او میگوید چیزی که خودم شاهد بودم این بود که او غالبا با چنین زنانی دوست میشد که با خدای متعال پیوند عشقی داشتند و خودش میگفت که از همنشینی با اهل دنیا لذت نمیبرد، بلکه افراد ساده دل و علاقه‌مند به دین را ترجیح میدهد. دخترش خانم زبده میگوید، در واقع عابده و زبده هر دو میگویند از زمانی که یادمان میآید مادرمان را به عبادت نمازگزار، معاشرتی و مهربان یافتیم. عبادت را با شور و جوش انجام میداد و با شور و شوق نماز و تهجد میخواند. هر وقت مشکلی پیش می آمد در اتاقش میبست و مدت زیادی در سجده میماند. در اتاقش میبست و مدت زیادی در سجده میماند. همچنین مشکلات مالی را که وقت زندگی با آن روبرو می شود تجربه کرد، اما با صبر و بردباری و فداکاری آن را با توکل بر خداوند متعال تحمل کرده و همواری از خداوند متعال طلب می کرده. او همچنین افتخار ادای حج را داشت. خداوند متعال این آرزوی او را برآورده کرده. یاستا بر اعتکاف در ماه رمضان در مسجد نشست. دخترانش میگویند زنانی که برای تسلیت آمده بودند به ویژه از مهربانی اخلاق نیکو و معاشرتش یاد کردند. او به طور خاص به مطالعه کتب دینی پرداخت. او به ویژه از خواندن کتاب‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و لذت می‌برد. او توجه ویژه‌ای به عبادت در روزهای جمعه داشت و چند ساعت زودتر برای اقامه نماز داوطلبانه به مسجد می‌رفت. یکی از پسرانش سلیم الدین مبلغ است و این روزها به عنوان ناظر امور عامه در ربوه خدمت می‌کند. او می‌گوید مادرم همسر وقف زندگی بود و نکاحش که قبلا اشاره کردم جلال الدین شمس اعلام کردند و حضرت مسلم عود رضی الله عنه دعای خاموش را اقامه کردند. پدر او طاهر صاحب ماجرا را در این رابطه می گفت که قرار بود نکاح شوهرش با شخص دیگری اتفاق بیفتد و همه مقدمات انجام شده بودند. مولانا ابوالعطا جلندری قرار بود در مسجد نصرت در ربوه نکاح را اعلام کنند. همه مهمانان اومده بودند ولی حضرت مولانا ابوالعطا جلندری نکاح همه را به جز وی اعلام کرد و گفتند چون وی وقف زندگی است نکاحش حضرت مسلم عود رضی الله عنه اعلام می کنند یا در حضور ایشان اعلام می شود. چنین شد که پس از مدتی طرف دختر که در ابتدا قرار بود ازدواج در آنجا صورت گیرد انکار کردند و سپس نکاحش با طاهر صاحبه اعلام شد و این ازدواج بسیار مبارک شد. او در ارائه اعانه ها منظم بود. منشی درایی در کانادا به او نوشت در خواب دیدم که ثبت نام را باز کردم و در حال حسابرسی اعانه ها بودم که طاهر رشیدالدین آمد و کنارم نشست. من بهش گفتم که اگر $5000 برای صندوق تحریک جدید پیشنهاد دهد نامش در ثبت 5000 درج می شود و او در خواب اعلام آمادگی کرده. او در آن زمان به پاکستان سفر می کرد و وقتی برگشت خواب را برای او تعریف کرد و گفت که انتظار دارد این کار انجام دهد. وقتی خواب را تعریف کرد طاهر صاحب فوراً $5000 پیشکش کرده. خداوند متعال وضعیت مالی خوبی به او عطا کرده است. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند و فرزندانش را به میراث فضایلش توفیق دهد. الحمد لله نحمده
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر